سلام علیکم بچه ها. این نوارمون درباره ابزار ویندوز 11 میشود. خب چون که میدونیم در دوره خدمات با ویندوز 11 پیدا شده ممکن با خریدی ویندوز 12 هم پیدا شود. و شرط بوده انیکشا رستگار نمیدونم بخشی مترس فهمی کار کردنی نیست. کمتر معلومات درباره ویندوز 11 باشون پیشکش میکنیم که ویندوز حوزه زمان اخیره ورسی که با مگه این ویندوز 11 با ویندوز 11 شکل دیزاینش هم خلاصه. خب شکل منو پوست با این آوردگی استاندارد همچون روی طرفش همون قسمت پیشینش وایستادگی. خب امبلمش همون کامپیوتر داره، ست داره، کارزینا، ادمین ایلوا باشیدگی هستند. خب با کاملش دستتون صنف میکنید. خب داری چی ناگونی ها داره بعضی تغییراتی که نظر با ویندوز های پیش داره کمتر فرق کردیم که نگاه کن. وقتی میشه کنم اما که اینجا نشونه و قطعی بگم بارشنا نشونه هم دارد لیکن نه همه اون چیزی که در ویندوز پیشنا نشون میده واسطه. خب اینجا در آخران پکازات дополнительные پارامتری داره وقتی ایجاد میشه کن و در رنگ همون ویندوز پیشینه میشه خلاصی. خب این بود یکی از کمتر دیگرگونی هایی که در ویندوز 11 ما با نظر میبینیم نظر هست. خب دیگری مثال شما این پاپکارا بینش بدونین بالاش هم میگه نگاه کنین алакай тарзи видиш чидаре открыто аст отправить по делите و دیگر رو میآید و بعد این رو خدا نگاه کنم вырезать نیست اما در آخر یارا این طرز جو کردن مثال вырезать копировать переименовать по делите удалить. و در بعضی کامپیوترها باشه در همه ویندوز 11 ایسامی اکران انمی نویسندگی باری بالا پیدا میشوند و در تاشون نویسندگیشون نیست فقط این همین المنتی ها خیلی خچون پیدا میشوند که برای شما را کار کرده شما را کمتر آسان تر شما گفتیم نمو را گرفتیم. همین ابزار ویندوز 11 خب اینا ایجاد بوجود کردن و برای بالا پیدا شد بعدش نمید نویسندگیشون نیست. این بود کمی معلومات درباره ویندوز 11. ببینم دروش هم رنگ همون پیشینه هسته. خب اینجا فقط اگر ما از یگان میگیم پاپکارا روی میتونیم. خب در پاپکار نگاه کنیم بالاش داره سرداد هسته شما میتونیم تمام یعنی را بوجود کنیم یگان حجتی که باشه مثال در کارهای بسیار و دونه هم پاپکار خودش ساخته میشه مثال طرفی راستی مشکل و در اینجا سازت انتخاب کنن شاید نیست یعنی بالا را موجود کنیم چیزی که در کارهای میسیدیم در داخل این پاپکار که با بگیم نوگونیوی ویندوز 11. خب دیگه پارامترشا با مسیبشا با کسی که در کار باشه در نوارهای بعدی جو میکنیم. این بود ابزاری کوتاه درباره ویندوز 11 و سربلند و حال بود باشه.